خدا رو شکر جانم. تو چطوری؟ خدا رو شکر خوبم. شما اون روز یه دفعه حالتون بد شد، الان بهترین؟ الان بهترم. میتونی بیای دیدنم؟ همه چی خوبه. جانم قضیه اینه که من هیچ وقت مشکلاتمو با کسی در میون نذاشتم. فکر میکنم حداقل یه دوست وفادار باید تو زندگی آدم وجود داشته باشه. کسی که باهات رو راست باشه و بتونی مشکلاتتو بهش بگی. نمیدونم چرا، اما حس میکنم تو میتونی یه دوست خیلی قابل اعتماد برام باشی. اگه مشکلی نداری یه بار بیاد دیدنم. آقا من نمیتونم بیام دیدنتون. میتونیم مشکلاتمون رو تلفنی در میون بذاریم. چرا؟ به من اعتماد نداری؟ نه آقا، اصلا اینجوری نیست. اگه اینجوری نیست پس باید بتونی بیای. باشه آقا، آدرس و ساعت رو بهم بگید، من میام. ممنونم. الان آدرس رو برات میفرستم. خداحافظ. جایی میری؟ آره، با یه آدم خاص قرار دارم. واقعا؟ اون شخص کیه؟ حدس بزن. با این لباسایی که پوشیدی انگار داری میری جانانو ببینی. چرا فکر میکنی نمیتونم اونو ببینم؟ برای اینکه اون نمیخواد تو رو ببینه. باشه، اما اگه خودت جانان بیاد منو ببینه چی؟ اون وقت اون میشه روز خوش شانسیت. پس بیا فرض کنیم امروز تنها روزه خوش شانسی منه. خب واقعا داری میری جانان رو ببینی؟ نه من دارم میرم یه جای دیگه. باشه، 2 دقیقه دیگه بهم وقت بده، منم میام که سر راه خودت ببریم خرید. نه من خیلی دیرم شده، بعدم میبینمت. ناراحت نشو. فعلا خدا نگهدار. فعلا. مگه مهمه اگه ناراحت بشم؟